ترسی داد، اما حیف نداند و ندانی که حسین تشنه یک مشک پر از آب نباشد. حسین تشنه عشق است، حسین تشنه حق است، حسین خود بود سرمنشه الطاف الهی. اما ما بکشیمش به دل خاک و به مرغی سرش چه بیعت بنماید چه بیعت ننماید. حال زنجار و فریاد پسر صد بداند رسیدم به تف معرکه کربلا را. احسنت آفرین باد بر ملزم مرادی، جرأت به قتل حیدر آخر کی نمودی. پس اول امام به دست خوارجان کشته شد.